ایستگاه ریلی اینچه‌برون در شمال شرق استان گلستان و در مسیر کریدور قزاقستان ترکمنستان ایران قرار داره که به طول 910 کیلومتر ساخته شده. بیشترین سهم صادرات از مرز اینچه‌برون مربوط میشه به کالاهایی مثل انواع سیمان و مواد غذایی و بیشترین سهم واردات به صورت ریلی از مرز اینچه‌برون مربوط میشه به کالاهایی مثل انواع غلات و محصولات کشاورزی. همچنین ترانزیت ریلی انواع مواد معدنی از طریق مرز اینچه‌برون به مقاصد کشورهای حوزه خلیج فارس و اروپا امکان پذیره. اینچه‌برون در اتصال خطوط ریلی کشور چین و روسیه به ایران هم نقش مهمی داره. برای اطلاعات بیشتر جهت حمل ریلی بار با ما در ارتباط باشید.